درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تویوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها رسیدیم به قسمت 12 از فصل 8. ما این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم دیگه، آخرای فصل 8 دومین تمرینی که براتون آماده کردیم و این جلسه قراره با هم دیگه ثبت سند حسابداریش رو تو نرم افزار ثبت بکنیم. خب بریم سراغ سناریوی امروزمون. سناریوی امروزی همچین سناریوی نوشته رویدادهای مالی زیر مربوط به مؤسسه اردیبهشت، آنها رو در نرم افزار ثبت کنید. 8 تا رویداد مالی با تمرکز بر چک، یعنی بیشتر در رابطه با رویدادهای چک ما قرار سناریو داشته باشیم و دریافت چک، واگذاری چک، وصول چک، واخواست چک، استرداد چک، تا در واقع شما نمونه های بیشتری رو داشته باشین و تسلط بیشتری به فرآیند چک پیدا بکنید. خب رویداد اولش میگه افتتاح حساب بانک سهام با مبلغ 900,000 ریال. نمونه سندش میشه این شکلی: بانکمون بدهکار میشه، سرمایه بستانکار میشه، با فرض بر اینکه خب این افتتاح حساب منبعش از سرمایه داره میاد. میریم سراغ سپیدار و تاریخ رو میزنیم 1402/01/01. توضیحش هم میگیم افتتاح حساب بانک سامان از محل سرمایه. 2 تا آرتیکل میسازیم، شهر رو کپی میکنیم، تو قسمت معین یه جا موجودی بانک ریالی، اینجا میگیم بانک سامان، این بخش هم میگیم سرمایه. حالا سرمایه به چه شخصی تو مثال نگفته، ولی یکی از سهامدارا که حالا اینجا آقای محبوبی هستش رو انتخاب میکنیم. مبلغش چقدر بود؟ 900,000 ریال. 900,000 ریال بانک افزایش پیدا میکنه، بدهکار میشه، سرمایه هم افزایش پیدا میکنه و بستانکار میشه. ذخیره میکنیم، آماده برای مثال بعدی. خب اسلاید بعدی میگه در تاریخ 1/1 ما چک شماره 125698 به مبلغ 170,000 ریال به سررسید 15/2/1602 را از آقای وکیلی بابت طلب قبلی دریافت کردیم. خیلی راحته. خب یه همچین ثبتی داره: چک‌های نزد صندوق آقای وکیلی 170,000 تا، حساب‌های دریافتنی آقای وکیلی 170,000 تا. بدهکار و بستانکارش رو میزنیم. در واقع طلبای ما کاهش پیدا میکنه به تفصیل آقای وکیلی. چک‌های نزد صندوق که بازم نوعی طلبه افزایش پیدا میکنه، فقط ماهیت طلبمون از حالت حساب‌های دریافتنی به چک دریافتنی تغییر میکنه و ثبتش رو باید تو سیستم بزنیم. 2 تا آرتیکل میسازیم، میگیم دریافت چک بابت طلب قبلی از آقای وکیلی. کپی میکنیم، در شهرهامون پیستش میکنیم، یه طرف میگیم نزد صندوقمون آقای وکیلی که داخل سیستم تعریف نداریمش، پس تعریفش میکنیم. اینجا میگیم مثلا مهران وکیلی، ذخیرش میکنیم، یه مهران مینویسیم. خب در بخش بعدی هم اینجا میگیم دریافتنی، حساب‌های دریافتنی تجاری، دوباره آقای وکیلی رو انتخاب میکنیم و اینجا در بخش چک‌های نزد صندوق 170,000 بدهکار میشه، در بخش حساب‌های دریافتنی 170,000 بستانکار میشه. تمام، این بخش هم ثبت شد. در واقع ما چکمون از آقای وکیلی دریافت کردیم. حالا شماره چک هم اینجا میشه قید کرد. شماره چکش چند بود؟ 125,698. بهتره که بزنید، چون به هر حال ما اینجا الان جایی نداریم شماره چک رو بزنیم، بهتره تو شرح بزنیم. این تصمیم منطقیه که این کار رو انجام بدیم. فرم خام میکنیم، میریم توی اسلایدامون. مثال شماره 3: واگذاری چک 125,698 به بانک. مثالش میشه همین چک‌های در جریان وصول بدهکار میشه، افزایش پیدا میکنه، نزد صندوق کاهش پیدا میکنه با تفصیل آقای وکیلی و مبلغ چک. میریم سراغ سپیدار. اینجا میگیم چک شماره 125,698 به بانک واگذار شد. خب 2 تا اسلاید میسازیم، اینجا وارد میکنیم و در نهایت میگیم
نزد صندوقمون قراره بستانکار بشه، در جریان وصولمون بدهکار بشه. در جریان وصول رو میبرم بالا، انتقالش میدم بالا. جفتش هم بر آقای وکیلیه، پس آقای وکیلی رو انتخاب میکنم، 2 تا جا کپیش میکنم. در جریان وصول قراره بستانکار بشه، نه ببخشید بدهکار بشه. در جریان وصول بدهکار میشه، افزایش پیدا میکنه و نزد صندوقمون کاهش پیدا میکنه و بستانکار میشه. به همین راحتی. خب بریم سراغ مثال بعدی. وصول چک 125698 از بانک. خب ما چک رو اول دریافت کردیم، واگذار کردیم به بانک و حالا وصول شد. در جریان وصولمون کاهش پیدا میکنه. خب طبیعتا چک دیگه از بین رفته و دیگه در جریان وصول نیست، پولش اومده به حساب بانکیمون، پس بانکمون افزایش پیدا میکنه، در جریان وصول کاهش پیدا میکنه. ثبت خیلی ساده و راحتی داره. جدید رو باز میکنم، اینجا میگم وصول چک 125698. شاید تعجب کنید چجوری من شماره چکا رو یادم میمونه. یه مانیتورم کنارم دارم بچه‌ها، اینجا اسلایدر رو اونجا هم دارم همزمان میبینم. فکر نکنید که من همه رو حفظ میکنم. خب موجودی بانک ریالیمون به تفصیل بانک سامان فرض میکنیم، افزایش پیدا میکنه. این برم در جریان وصول کاهش پیدا میکنه به تفصیل آقای وکیلی. شرحمونم کپی میکنیم. در نهایت بانکمون که افزایش پیدا کرده بدهکار میشه، پس مبلغ چک رو یا مبلغ واریزی به بانکمون رو میزنیم. این بخشم بستانکاری در جریان وصول رو میزنیم. چک دیگه از حالت در جریان خارج شده و واریز شده به بانک. ذخیره میکنیم. رویداد شماره 4 مونم ثبت کردیم. رویداد شماره 5 در تاریخ 10/3/1402. بچه ها من تاریخ ها رو یادم رفت بزنم برای اینکه کارمون خیلی تمیز و اصولی پیش بره. رویداد شماره 3 که واگذاری به بانک بود تاریخ 5/1. میخوام نحوه اصلاحش هم با هم دیگه ببینیم. بریم مثلا سند شماره 3 5/1 من میرم توی سپیدار و میام اینو میبندمش، میام تو قسمت فهرست اسناد حسابداری که تا الان زدم و باز میکنم. شماره 3 ببینید اینجا من از شماره 2 اشتباه ثبت کردم. چکمون رو تو تاریخ 1402 01 دریافت کردیم، پس من تاریخش تغییر میدم، دوباره ذخیره میکنم. برای ویرایشش کافیه بیاین رو سند، دکمه کلیک راست رو بزنید، ویرایش رو بزنید. حالا اینجا چی بود؟ اینجا بود 1402 0105. ذخیرهش میکنم و درست میشه. آخرین رویدادمونم که در واقع بود 15/2. دوباره باید بیام اینجا کلیک راست کنم، ویرایش رو بزنم، اینجا میگم 1402 0215. نحوه نوشتن تاریخ تو نرم افزار سپیدار برعکسه، اول سال رو میزنیم بعد ماه بعد روز. 15/2 وصول چک اتفاق افتاد، ذخیرهش میکنم. خب برگردیم به ما الان 4 تا سندمون رو تاریخاشو درست کردیم، ثبتشون هم انجام دادیم. این ثبت ها بود. میرسیم به رویداد شماره 5 دریافت چک شماره 654 789 به مبلغ 250,000 ریال به سررسید این تاریخ از آقای محمدی بابت طلب قبلی. خب وقتی میگیم طلب قبلی یعنی حسابای دریافتنی به تفصیل محمدی کاهش پیدا میکنه. چکای نزد صندوق که نوعی طلب باز ولی به صورت چکیه از آقای محمدی افزایش پیدا میکنه. میریم سراغ سپیدار. این دفعه یه فرم سند باز میکنم، تاریخ رو اول از همه درست میکنم که یادم نره. توضیحات میگیم دریافت چک شماره 654 789 از آقای محمدی بود. بله محمدی بابت طلب قبلی. دیگه شرح خیلی کامل و جامعی براش نوشتیم. کپی میکنم تو شرح ها پیستش میکنم. نزد صندوقمون چک های آره دیگه اینه، من چرا نمیبینمش. خب چک های نزد صندوقمون به تفصیل محمدی. ببینیم محمدی داریم یا نه. حمید محمدی داریم.
افزایش پیدا کرد و اینور دریافتنی می نویسیم. حسابهای دریافتنی تجاریمون بازم به حمید محمدی کاهش پیدا میکنه، یعنی بستانکار میشه. چه مبلغی؟ 250,000 ریال. اینجا میگیم 250,000 ریال. مثلا اگه شما جایی برای ثبت سررسید و اینو ندارید تو نرم افزارتون، تو همین شرح بنویسید چک شماره 654,789 به سررسید 1402 03 سی. اینم بنویسید، خوبه. تمام. خب بریم سراغ رویداد بعدی. فرممون رو خام میکنیم. رویداد بعدیمون که رویداد شماره 6 میگه واگذاری چک فلان به بانک 654789 به بانک. ثبتش دیگه راحته دیگه، از نزد صندوق خارج میشه، در جریان وصول افزایش پیدا میکنه. میریم سراغ سپیدار. اینجا میگیم واگذاری چک 654789 به بانک. 2 تا اسلاید میزنیم، بعد میایم اینجا میگیم نزد صندوق کاهش، در جریان وصول افزایش، که اینا حالا میبریم بالا که بدهکار رو اول بزنیم و به تفصیل محمدی حمید محمدی کپی میکنم، تو پایینی هم پیست میکنم چون تفصیلیش یکیه. شرح هم باز کپی میکنم، تو 2 تا شرح‌های قلم پیستش میکنم. خب در جریان وصول بعد افزایش پیدا کنه، بدهکار بشه 250,000 تا و نزد صندوق کاهش پیدا کنه. تمام. رویداد شماره 6 مونم تموم شد. رویداد شماره خب یه چیزی رو فکر کنم یادم رفت. ببین تاریخش 15/2/1402. میریم رو سپیدار، تاریخش رو درست میکنم 1402 02/15. من این تاریخ ها رو اگه بتونم یادم بمونه خیلی عالی میشه. خب رویداد شماره 7 تاریخ 30/3/1402 واخواست چک. ما واگذارش کرده بودیم به بانک، منتظر بودیم پول بیاد تو حساب، ولی متاسفانه پول تو حساب آقای محمدی نبوده و چک برگشت خورده، دوباره اومده تو صندوق. یه همچین ثبتی باید براش بزنیم. اسناد واخواست شده آقای محمدی افزایش پیدا میکنه، بدهکار میشه و چک های در جریان وصول آقای محمدی کاهش پیدا میکنه، چون دیگه خب اون موعد سررسیدش رسیده، بانک اومده وصول رو بزنه بریزه به حساب پولو، دیده که هیچ پولی تو حساب آقای محمدی نیستش. چیکار میکنیم؟ میریم روی سیستم سپیدار، یه سند جدید باز میکنیم، تاریخش رو اول از همه درست میکنیم 1402 03 سی. اینجا هم میگیم و برگشت چک 654789 به صندوق به دلیل عدم موجودی. حالا یا میتونیم بگیم برگشت خوردن، یه همچین چیزی. من هر دفعه سعی میکنم یه مدل بنویسم که یه چارچوب خاصی رو تو ذهنتون شکل ندم. بچه‌ها شرح نوشتن یه مورد اختیاری، بسته به نیازتون میتونید اطلاعات بیشتری هم درج بکنید یا مدل‌های مختلفی بنویسید. اسناد واخواست شده، یه واخواست مینویسم، اسناد واخواست شده به تفصیل محمدی بدهکار قراره بشه، شرح‌ها رو هم کپی میکنم، در جریان وصول کاهش پیدا میکنه، بستانکار میشه. پس اینو من افزایش و کاهشش رو میزنم، بالایی میشه افزایش 250,000 تا، اسناد واخواست شده افزایش، در جریان وصول کاهش. تمام. تاریخ هم که درست زدم. خب رویداد شماره 7 مونم تموم شد. رویداد شماره 8 استرداد چک شماره 654789 به آقای محمدی و دریافت طلب به صورت حواله بانکی از بانک. در واقع زنگ زدیم به آقای محمدی، گفتیم آقا این چک 654789 که به ما دادی برگشت خورد، بیا چک تو بگیر پولمون رو بده. و آقای محمدی هم عذرخواهی کرده، گفته که حواسم نبوده، مثلا پول تو حساب نبوده، الان براتون یه حواله میزنم. چجوری باید اینو ثبتش بکنیم؟ بگیم اسناد واخواست شده آقای محمدی بستانکار کاهش پیدا میکنه، به جاش موجودی بانکمون افزایش پیدا میکنه. خود محمدی اومده به ما پولشو داده، پس اگه پولشو ریخته به حساب، موجودی بانک ریالیمونو افزایش میدیم،
از طرفی خودمون چکر هم باید بهش پس بدیم دیگه. پس میگیم اسناد واخواست شده آقای محمدی رو کاهش میدیم. خیلی راحت. یه فرم جدید باز میکنیم. تاریخ 1402 04 15 میگیم استرداد چک شماره 654 789 به آقای محمدی و دریافت وجه آن به صورت حواله بانکی نزد بانک سامان. 2 تا آرتیکل میسازیم. اینو من کپی میکنم اینجا واردش میکنم. در نهایت میگیم چی میگیم؟ میگیم بانکمون بانک ریالی به تفصیل فرضاً بانک سامان بدهکار میشه به مبلغ 250,000 تا و اسناد واخواست شده خب چک رو باید تحویلش بدیم. به تفصیل چی؟ به تفصیل خود آقای محمدی. یه محمدی می نویسیم. کاهش پیدا میکنه به مبلغ 250,000 تا و تمام. اینم از رویدادهای مرتبط با تمرین شماره 2 فصل مرتبط با آموزش حسابداری خزانه. بچه‌ها تمرینای امروزمون تموم شد. محوریت اصلی تمرینای امروز یه یادآوری و تمرین مجدد رویدادهای مرتبط با چک بود. ممنون که تا اینجا همراه من بودین. دعوت میکنم ازتون اگه از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون میاد، دوست دارید ویدیوهای جدیدی از ما ببینید، ما رو میتونید در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید. همچنین ما در قسمت قبلی تمرین شماره 1 خزانه رو داشتیم. این جلسه تمرین شماره 2 بود. جلسه بعدی هم تمرین شماره 3 رو داریم. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ می سپارم. خدایا رو نگهدارتون.